به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل سوم، مثلث روانشناسی تاریک. این فصل به شما کمک می کند تا معنی مثلث تاریک که گاهی نیز از آن به عنوان تثلیث نامقدس یاد می شود و آنچه این مفهوم در بر می گیرد را درک کنید. مثلث تاریک چیزی است که تمام بخش‌های دیگر روانشناسی تاریک را به هم وصل می کند. مثلث تاریک 3 ویژگی شخصیتی که هر 3 مخرب و زیانبارند و هر کسی ممکن است دارای آن باشد را مشخص و متمایز می کند. 3 گونه شخصیتی مثلث تاریک عبارتند از ماکیاولیسم، خودشیفتگی و جامه ستیزی. بسیاری از افراد گمان می کنند که این 3 دسته متمایز و مشخصند، اما باید این 3 دسته را در پرتو قدرت‌هایی که هر یک دارند شناسایی و درک کرد. ماکیاولیسم چیست؟ ماکیاولی فردی حیله‌گر، بی‌پروا و بی‌تفاوت است. نام این ویژگی شخصیتی از فیلسوفی به نام ماکیاولی گرفته شده است. میتوان گفت رویکرد ماکیاولیست ها در زندگی بسیار استراتژیک است. این افراد عواقب یا اثرات هر عمل را بر اساس تأثیری که بر فرد عامل دارد بررسی می کنند. این افراد توانایی بالایی در انجام کارهایی دارند که برایشان منفعت دارد و همزمان متمایل به حفظ ظاهر و وجهه خود در میان مردم هستند. مثال، خوبی از اعمال ماکیاولی را می توان میان وجهه 2 رئیس جمهور سابق جورج دابلیو واشنگتن و باراک اوباما مشاهده کرد، چرا که با اتخاذ راهبردهای ماکیاولیایی جورج بوش رئیس جمهور جنگاور و باراک اوباما رئیس جمهوری صلحجو قلمداد میشد. میتوان گفت که هر دوی این رئیس جمهورها به یک اندازه از تمایلات ستیزجویانه برخوردار بودند، اما اوباما توانست این امیال را به شیوه ارائه دهد که به وجهه اجتماعی او کمک کند، اما بوش نتوانست چنین کند. جامعه ستیزی چیست؟ وقتی از یک فرد عادی بپرسید که به چه کسانی جامعه ستیز میگویند، احتمالاً پاسخش قاتل‌های سریالی خواهد بود، اما حقیقت بسیار عمیق‌تر و ترسناکتر است. خود این کلمه را نمیتوان به راحتی معنا کرد، اما میتوان گفت که یک وضعیت و حالت ذهنی با جذابیتی ظاهری و کمبود احساسات انسانی مانند ندامت یا همدلی است. میتوان گفت که یک جامعه ستیز فردی است که فاقد احساس ندامت و همدلی نسبت به سایر افراد است. گفته می شود که این افراد خطرناکترین انسانهای روی زمین و به قول معروف گرگ در لباس میش هستند. جامعه ستیزها همچون غریبه‌ای با ظاهر جذاب و دلفریب در برابرتان ظاهر شده و نفسهایتان را به شماره می اندازند. پس از این آنها هدفشان را بر نابودی یا به پایان رساندن زندگی قربانیشان می‌گذارند. بسیاری از مردم نگرانی خود را در مورد مشکلات جامعه ستیزان با جامعه ابراز کردند. این افراد در هر زمینه‌ای، چه در بخش امور مالی و چه در زمینه آدمکشی، می توانند به راحتی به مقام اول دست یابند، چرا که آنها تحت تأثیر آن دسته از احساسات انسانی قرار نمی گیرند که سایر افراد را از ارتکاب به اعمالی خاص باز می دارد. خودشیفتگی چیست؟
اشتباه ترین تصویری که در مورد افراد خودشیفته وجود دارد این است که آنها افرادی هستند که صرفاً کمی بیشتر از حد معمول خودشان را دوست دارند. این تعریف را می توان از جنبه‌های درست تلقی کرد، اما وقتی در مورد خودشیفتگی در قلمرو روانشناسی تاریک صحبت می کنیم، چنین تعریفی از آن از حقیقت امر بسیار دور است. تفاوت بین افراد با اعتماد به نفس بالا و خودشیفته ها در چیست؟ خودشیفته ها علاقه به ابراز خود ارزشمندی دارند و برای مثال زندگی و جان خود را بسیار مهمتر و پرارزشتر از زندگی و جان سایرین می دانند. آنها نه تنها خود را خاص تلقی می کنند، بلکه معتقدند که بر دیگران برتری دارند. برخی از نشانه‌های آشکار خودشیفتگی که می توان در افراد مشاهده کرد بدین شرح است: آنها هیچ انتقادی را نمیپذیرند و اگر کسی با آنها موافقت کند نیز آن را به عنوان چاپلوسی تلقی می کنند. آنها نیاز زیادی به تشویق شدن و مورد تأیید مداوم سایر افراد قرار گرفتن دارند و به گونه‌ای و در جمعی زندگی می کنند که نیازشان به تحسین و تملق را برایشان فراهم آورد. اقدامات افراد ماکیاولی. همانطور که پیشتر گفتیم، ماکیاولی ها افرادی هستند که حین دنبال کردن علایق شخصی خود اهمیت زیادی به تصویر اجتماعی که از خود بر جای می‌گذارند می‌دهند. تشخیص رفتار ماکیاولیست ها بسیار دشوار است، چرا که آنان در پنهان کردن اهداف و نیت اصلیشان از عموم مردم استادند. به همین خاطر ما می‌خواهیم چند روش معروفی که ماکیاولیست ها از آن بهره میبرند را به طور برجسته برای شما توضیح دهیم. پیش از آن که ادامه دهیم اجازه دهید اضافه کنم که آن دسته که در تعریف شخصیت ماکیاولیایی نمی گنجند افرادی هستند که تصور اجتماعی آنان آینه ای از زندگی خصوصی واقعی آنهاست. ماکیاولی ها تفاوت واضحی در نحوه برخورد با مردم و نشان دادن شخصیت واقعیشان دارند. این مفهوم را به واسطه مثال برایتان روشن خواهم کرد. تعداد بسیاری از قاتلان سریالی وجود دارند که مدت هاست به راحتی از جرایمی که مرتکب آن شده اند می گریزند، زیرا تصویر بیرونی آنها با تعریف و نگرش مردم نسبت به یک فرد آدمکش و قاتل بسیار متفاوت است. به عنوان مثال می توان به افرادی اشاره کرد که مدت زیادی را صرف انجام امور خیرخواهانه و بشردوستانه می کنند و به نظر می رسد که به طور مداوم در حال کمک به دیگران بوده اند، ولی بعداً مشخص می شود که درست در همان اوقاتی مشغول امور خیر بوده اند دست به اعمال وحشتناک و تعرضات جنسی زده اند. ویژگی دیگر افراد ماکیاولی میل به سوء استفاده از مردم است. برای درک بهتر از این موضوع فردی را در نظر بگیرید که به تازگی وارد یک اداره شده است. اگر این شخص از لحاظ بالینی و شخصیتی ماکیاولیایی نباشد، وقتی به اطراف خود نگاه کند همکاران متفاوتی در آن فضا می‌بیند که هر یک را میتوان در جای خود و به موقع شناخت و درک کرد. در نظر او همه افراد در یک سطح هستند، برخی خوش برخورد و برخی دیگر بد برخوردند. اما اگر این تازه وارد یک فرد ماکیاولیایی باشد، در همان ابتدای ورود تک تک همکاران، رئیس ها یا افراد گروه را به عنوان وسیله یا تکه از یک پازل می بیند.
که می تواند از آنها استفاده و بهره وری کند. فرد ماکیاویلیست به جای اینکه دیگران را به چشم انسان ببیند، زنجیره‌ای از نقاط ضعف و نقاط قدرت افراد را برای استثمار از آنها و خنثی کردن اثرات آن پیش رو مجسم می کند. این یکی از مهمترین دلایلی است که چرا افراد ماکیاویلیایی به نحوه برخورد اولیه با افراد اهمیت بسیاری می‌دهند. آنها می‌دانند که این تصور بیرونی کلیدی برای اعمال نفوذ و بهره برداری از همه افرادی است که برخورد اول موفقی با آنها داشتند. هنگامی که یک ماکیاویلیایی عهد خود را می‌شکند، این کار را به گونه‌ای موجه و حتی قابل ستایش جلوه می‌دهد. سیاست‌های مدرن مثالی مناسب از اعمال این دست افراد است. اقدامات افراد جامعه ستیز. به غیر از اشخاصی در زمینه رواندرمانی، به این دسته از افراد دسترسی دارند و شناخت در مورد آنها دارند. امکانش بسیار کم است که سایر افراد آنها را به عنوان فردی جامعه ستیز شناسایی کنند. در عوض تشخیص جلوه‌های ظاهری افراد جامعه ستیز ضروری است، چرا که معمولاً این تنها روش تشخیص جامعه ستیزان پیش از رخدادی غیر قابل جبران است. جذابیت و شیفته کردن سایر افراد یکی از ویژگی‌های ظاهری بارز افراد جامعه ستیز است. هرچند باید در نظر داشت که این جذابیت ابداً عمیق و درونی نیست و کاملاً سطحی و ظاهری است. اگر به فردی جذاب در زندگی کنونی خود بیندیشید، مطمئناً تایید می‌کنید که آنها دارای خصوصیات شخصیتی مطلوبی هستند که پایه و اساس رفتار بیرونی و ظاهریشان را نشان می‌دهد. اگر چنین فرد جذابی رفتاری دلفریب و محصور کننده دارد، این رفتار او حقیقتاً برای ابراز مهربانی و محبت و نشان دادن تمایل فرد به خوشحال کردن دیگران است. اما در مورد جامعه ستیزان ابداً چنین نیست. جامعه ستیزان می توانند تمام ویژگی‌های بیرونی یک فرد جذاب همچون جذبه فیزیکی، حرارت وجودی و علاقه به دیگران را از خود بروز دهند. انگیزه درونی این رفتارهای نمایشی علت علامت خطر بودن چنین رفتاری از این افراد است. علت بهره‌گیری از این نوع جذابیت‌های ظاهری در این افراد برتری جستن نسبت به افراد قربانی است. همه جذابیت‌های جامعه ستیزها حساب شده است و هیچ یک منشأ درونی و حقیقی ندارند. یکی دیگر از نشانه‌های شخصیتی جامعه ستیزها دروغگویی است. اما این مسئله به تنهایی کافی نیست تا فرد را در دسته‌بندی شناختی جامعه ستیزان قرار دهد. اما به هر حال اگر این خصیصه رفتاری با چند ویژگی شخصیتی دیگر همراه شود، می تواند نشان دهنده شخصیت جامعه ستیز فرد باشد. دروغ گفتن برای افراد جامعه ستیز مثل نفس کشیدن برای افرادی است که از لحاظ روانی در سلامت کاملند. عادی جلوه می کند. از آنجایی که جامعه ستیزان فاقد دلبستگی‌های عاطفی و یا هر گونه احساس گناه مرتبط با اعمالشان هستند، هیچ نشان خارجی از دروغگو گفتنهایشان بروز نمی‌دهند. برای این افراد دروغ فقط چیزی است که در زمان مناسب و مورد نیاز باید از آن استفاده شود. یکی دیگر از خصوصیاتی که افراد جامعه ستیز را از افراد عادی متمایز می کند،
عدم وجود احساس ندامت و پشیمانی در این افراد است. بسیاری از افرادی که مرتکب جنایات ظالمانه‌ای همچون قتل شده اند، به واسطه داشتن این احساسات انسانی به شدت دچار احساس شرم و گناه شده و گاه به واسطه شدت این احساسات جان خود را گرفتند. این مسئله در افراد جامعه ستیز به این صورت نیست که به طور ارادی تصمیم بگیرند که دچار پشیمانی و ندامت نشوند، بلکه در حقیقت از لحاظ فیزیکی و جسمانی فاقد درک این احساسات هستند، درست مثل افرادی که فاقد قدرت بینایی اند. اقدامات افراد خودشیفته. یکی از اولین نشانه‌های خودشیفتگی توهم و تصور داشتن جایگاهی والا و قدرتی فراوان است. طبق گزارشات، بسیاری از افراد خودشیفته توهمات ابتدایی و بچگانه‌ای از مورد توجه و ستایش دیگران واقع شدن دارند، در حالی که ممکن است افراد غیر خودشیفته نیز گهگاهی تصور داشتن جایگاه بالا و قدرت زیاد را داشته باشند. افراد خودشیفته احساس می کنند که حقیقتاً شایسته این ستایش و جایگاه های برجسته‌اند و آن را حق مسلم خود می دانند. از منظر روانشناختی، افراد خودشیفته این که دائما مورد ستایش و تکریم واقع نمی شوند را توهین به خود تلقی می کنند. این عقیده که من از اکثر افراد بهترم و آنها برای من ارزشی ندارند، یکی از تلقیات ذهنی جدی افراد خودشیفته است. اکثر افراد خود را به واسطه رفتارها و دستاوردهای خود در زندگی تصویری از خود در ذهنشان مجسم می کنند. اما در مورد افراد خودشیفته ابداً چنین نیست. دیدگاه افراد خودشیفته چنین است که آنان انتظار دارند تملق و چاپلوسی و ستایش شدن به واسطه دیگران به طور خودکار و دائم و بدون توجه به تغییرات زندگیشان به سمتشان روانه شود. خود بزرگ بینی و خود ارزشمند پنداری درونی افراد خودشیفته عواقبی مشخص بر حقیقت بیرونی آنان دارد. به طور معمول این امر از دو طریق نشان داده می شود: نیاز به پذیرفته شدن و ستایش توسط دیگران و نفرت از انتقاد یا مخالفت دیگران. وفاداری و موافقت مدام دیگران برای افراد خودشیفته مثل اکسیژن و انتقاد و مخالفت برای آنان مثل زهر است. همینطور که در حال نتیجه گیری منطقی از این مباحث هستید، می توانید برای کمک یک دیکتاتور را در وضعیتی مسلح تصور کنید تا درک بهتری از افراد خودشیفته به دست آورید. این افراد درست مانند آن فرد دیکتاتور خواهان ستایش و پرستیده شدن هستند و انتظار دارند که شرایط همیشه بر وفق خواسته آنان باشد. می‌خواهند که همه بیچون و چرا از آنان اطاعت کنند و از همه چیز افرادی که بر آنها حکومت می‌کنند آگاه بوده و اجازه دخالت در امور این افراد را داشته باشند. از نظر این افراد هر گونه اختلاف یا عدم توافق به منظره جرم تلقی شده و باید سریعاً با خشونت پاسخ داده شود. سادیسم. مفهوم سادیسم که از نام فردی به نام مارکوس دوساد گرفته شده است، عموماً با گرایشات جنسی خشونت‌آمیز همراه بوده،
اما این تعریف از سادیسم هم گمراه کننده و هم وحشتناک است. کسی که خواستار خشونت است و به آن علاقه دارد، از نظر ما یک شخصیت سادیستی واقعی است. افراد سادیست به آسیب رساندن به افراد بیگناه و حتی کشتن این افراد علاقه دارند و علاوه بر اینها خواستار اعمال خشونت در تمامی مراحل برآورده کردن خواسته هایشان هستند.